سلام، سید مصطفی هاشمی هستم. این کانال یوتیوب هاشمی تک هست. بسیاری از جوانها میخواین عکسشان را به طور نقاشی داشته باشند. اگر میخواین دیزاین کردن عکستان را به طور نقاشی در فوتوشاپ یاد بگیرین، لطفاً ادامه ویدیو را تماشا نمایید. اولتر از همه باید سایز عکس خود ما را از 2000 پیکسل در 1500 داشته باشیم. بعد از انتخاب سایز کنترل پلاس جی به خاطر دوپلیکیت کردن لیر خود انجام میدیم و بعد میریم به ایمیج میریم در هایلایت. خب در هایلایت میخوایم که یک تغییر خوب داشته باشیم به عکس خود. خب بالایش در 30 میمانیم، درجهش در 30 میکنیم، پایینش 0 باشد خوب است. بعد از این میریم ایمیج، اینجا یک کمی تغییرات میاریم. بس حالا باز کنترل پلاس جی به خاطر دوپلیکیت کردن یه لیر خود میکنیم. خب میریم فیلتر، میریم آدر، میریم های پاس. خب ایرم درجهش 2 میکنیم. اوکی. میریم شارپن، میریم انشارپن ماسک. خب این درجهش میبریم در 150. 150 در اوکی. خب ببین چی کار کردیم. ببین یک تغییرات خیلی خوب آمد. خب میریم فیلتر، میریم استرایز، میریم دیفیوز میاریم در این پایینش. بعد میریم لیر. خب عکس خدا به 90 درجه تبدیل میکنیم، میزنیم دیفیوز. اگر یک چرخ بزنیم یعنی 380 درجه عکس ما کاملا به نقاشی تبدیل میشه. باز میریم 90 درجه، باز دیفیوز، باز میریم 90 درجه، باز دیفیوز. باز میریم 90 درجه، میریم فیلتر، میریم دیفیوز، باز میریم ایمیج، میریم 90 درجه، بازم میریم فیلتر، میکنیم دیفیوز. حالا دیگه یک تغییرات بسیار خوب در عکس آمده. خب به طور نقاشی تبدیل شده. شما ببینید فقط این یک چرخش 380 درجه عکس ما رو کاملا به نقاشی تبدیل کرد. خوب دقیق ببینید. خب اگر کانال یوتیوب ما رو تا هنوز سابسکرایب نکردین لطفا سابسکرایب نمایید و از این گونه ویدیوهای ما دیگر در نشرات خود خواهد داشتیم. خب ببینید چقدر تغییرات خوب آمده. فقط 380 درجه چرخاندیم و دیفیوز کردیم در فیلتر. کاملا به نقاشی تبدیل شده. خب دیگه کارایشون مانده که انجام بدیم دیگه 100% به نقاشی تبدیل میشه. البته کارایی که من میکنم 100% کپی نکنین، شاید عکس شما کدام رنگ دیگه داشته باشد. ایران میزنیم تا آخر باشد 100 باش. ایران میکنیم 10. اوکی. یک کمی تغییرات آمد ببینیم. میریم فیلتر، میریم شارپن، باز میزنیم ان شارپ.
عکس. خب اینو میاریم پس 150 کده بدیم، حالا میکنیم پس در 100 درجه. اوکی، میریم فیلتر، میریم ادر، میریم های پاس، بازی رو میکنیم 2. اوکی، خب این حالا میکنیم چیزه میگیریم اوورلی این یک تغییرات دهی میایه. حالا فقط آلت پلس کنترل پلس شیفت پلس ای رو میگیریم کمی لیرهای ما کلش مرچم. ای خب حالا میریم ایمیج، میریم اوتوتون. در اوتوتون بسیار تغییرات خوب میایه. ببینین کاملا یک تغییرات فوق العاده خوب آمد. شاید عکس شما فرق داشته باشد، رنگاش فرق داشته باشد. کارایی که من میکنم 100% کار مرا نکنین. شما عکستان ببینید که چه قسم شده یا چه قسم است. هر وقت که بر طور نقاشی شد اما درجهش خودتان تنظیم کنین. میتونین درجهش کم کنین، میتونین درجهش زیاد کنین. به خاطر که یک چیز است ما درجهش بالا میمونم. خب بالا میریم یک براش میگیریم، یک رنگ اینجا اندازیم. به خاطر که رنگ دی سر عکس بندازین باید یک دونه لیر در بالا داشته باشین. ببینین این بسیار مفید است. این عکس کاملا تغییر میده، به نقاشی تبدیلش میکنه. اینا باز میریم اوورلی میکنیم، کاملا عکس به نقاشی تبدیل شد. ببینین استایل شاید شما را حتما خوش آمده. من خب واقعا لذت بردم. ببین تغییرات بزرگه چندین رنگ میشه. خب ببینین دوستان عزیز، واقعا کار فوق العاده خوب شده، کاملا به نقاشی تبدیل شده. اگه عکس پیش خود شما باشه و از نزدیک ببینین کاملا به نقاشی تبدیل شده. امیدوار هستم که خوشتان آمده باشه و چیزی یاد گرفته باشین. کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین. تشکر.